سلام، من مریمم و 23 سالمه و حدود 4 ساله که دارم با کوله سفر میکنم. اولش برای من اینجوری شروع شد که وقتایی که همیشه داشتم میرفتم مدرسه یا دانشگاه به این فکر میکردم که با این کوله‌ای که پشتمه تا کجاها میتونم برم بیشتر از مدرسه یا دانشگاه که چیزای مختلفی رو تجربه بکنم توی سفرها. امتحانات ترم اول دانشگاهم که تموم شد تصمیم گرفتم که بزنم به دل جاده و اولین سفر خودم رو برم و چون قبلا هم در مورد هیچ هایک و اینا یه سری چیزا خونده بودم تصمیم گرفتم که مدلی هم که میخوام جابجا بشم از جایی که هستم به سمت مقصدم هیچ هایک باشه. همون کوله دانشگاه همو برداشتم، یه سری چیزا که خب سرچ کرده بودم لازمه برای کویر که میخوام برم اونا رو هم تا جایی که وسیله‌اشو داشتم ریختم تو کوله و سفرم رو شروع کردم. یکی از خوبی‌های سفر کردن با کوله اینه که از روش‌های مختلفی برای جابجایی بین مبدا و مقصد میتونیم استفاده بکنیم. یکی از اینا که خب مثل قطار اتوبوس، یک راه دیگه‌ش هم اینه که هیچ هایک کنیم. هیچ هایک هم اینطوریه که شما کنار جاده وای میستین و ماشین هایی که دارن همین مسیر رو طی میکنن اگر دوست داشته باشن برای شما نگه میدارن، شما براشون توضیح میدین که دارین با کوله سفر میکنین، حالا ایرانگردین یا جهانگردین و میخواین که اگر اونها تمایل داشته باشن به طور رایگان با اونها هم سفر بشین. وقتی که من سفرامو شروع کردم خب با کویر شروع کردم و همینطور استانهای مرکزی بود مثل یزد، اصفهان و بعد هم چون من فقط تایم تعطیلیم بین امتحانا بود که میتونستم سفر برم، سفر بعدی من که تنهایی رفتم و با کوله رفتم جنوب بود. یکی از جاهایی که وقتی من داشتم میرفتم همه خیلی واکنش نشون دادن سفر جنوبم بود و اینکه داشتم میگفتن که خب تو داری میری جایی که اصلا قبلا نرفتی، با کوله داری میری، اصلا پلنی داری که اونجا میخوای چی کار بکنی، کجا بمونی، چی بخوری یا نه. یادمه که اتفاقا من اون موقع چون فکر میکردم که جنوب باید صندل داشته باشی نمیدونستم که صندل مخصوص سفرم هست و فرصت اینم نداشتم که اینو تهیه بکنم. من 2 صندل چرم بردم که بعداً اونجا صندلام به فنا رفت. سفر جنوب من سفری بود که بیشتر میخواستم کمپ بزنم توی جزیره های مختلفی که اونجا بود و خب همه داشتن بهم میگفتن بهتره به عنوان اولین سفرت یه جایی بری که سیف تره، شناخته شده تره، نه توی جزیره‌ای که اصلا معلوم نیست اونجا چه اتفاقی برات بیفته. اما خب من داشتم به خاطر همین سفر میکردم، به خاطر اینکه این چیزایی که به آدم تلقی میکنن، این تصویرسازیایی که برای آدم میسازن و برم ببینم اینا واقعی هست یا نه. و خب اون جزایرم که رفتم خیلی بهم خوش گذشت و اتفاقا همونجا من دوستای خیلی مختلفی پیدا کردم که تا الان دوست من موندن. توی هیچ هایک شما با مردم بومی خیلی در ارتباط هستین و واکنش‌های خیلی مختلفی هم ازشون میگیرین. این که میبینن یه دختر مثلا تنها کنار جاده ایستاده و داره با کوله سفر میکنه خیلی چیز عجیبیه براشون. یه وقتایی حتی فکر میکنن که شما از اتوبوستون جا موندین و میخوان که هر جوری هست بهت کمک بکنن. اما وقتی باشون صحبت میکنی در مورد اینکه چه چیزهایی توی فکرت بوده و اتفاقا میخواستی با همه ترسات روبرو بشی، اینکه جامعه انقدر محیط سیاه و ترسناکی نیست که همه بخوام بهت آسیب بزنن. وقتی در مورد این چیزا باشون صحبت میکنی اونام خیلی اولش تعجب میکنن اما بعد خیلی خوشحال میشن. یکی از
خوشحال کننده ترین دیالوگ هایی که من داشتم میرفتم درک که نزدیک چابهاره و یه آقای بومی منو با یه وانت بود سوار کرد و وقتی با هم حرف زدیم آخرش که داشتم پیاده میشدم بهم گفتش که دخترم من خیلی خوشحالم که با هم حرف زدیم، چون من 2 تا دختر دارم و همیشه نگران بودم که اینا هیچ جوره نمیتونن توی این کشور زندگی کنن و شاد باشن. الان که تو رو دارم میبینم دارم به خودم افتخار میکنم و خیلی خوشحالم، حس خیلی بهتری دارم. اما خب این سبک سفر هم چه کوله‌گردی چه هیچ هایک مثل هر چیز دیگه‌ای که توی زندگی آدم باهاش در ارتباطه خب خطرات خودش رو داره و اتفاقا خیلی هم نیاز به این داره که آگاهی داشته باشی در لحظه که کارهایی که میکنی ممکنه که چه عواقبی داشته باشه. لازم نیست از قبل بشینی فکر کنی که وای ممکنه مثلا به من تجاوز بشه، من کشته بشم، وسایلم دزدی بشه، اما اون لحظه‌ای که کنار جاده ایستادی و دستتو برای یک ماشین بلند میکنی، وقتی اون ماشین وای میسته تو این فرصتی که داری براش توضیح میدی که داری چی کار میکنی، در حقیقت داری برای خودت زمان میخری که ببینی حست نسبت به اون راننده و اون ماشین چیه، آیا باهاش سفر بکنی یا نه. غیر از اینکه این موضوع یکم برای خود من حداقل حسی هست، یه سری نکات ایمنی رو هم باید رعایت بکنی، مثل اینکه به راننده بگی که اگر که ممکنه من از پلاکتون عکس بگیرم، تا جایی که آنتن میده لایو لوکیشن بگیری و برای دوستات بفرستی و از همه مهمتر اینکه حواست باشه اگر هم احساس خطر کردی نترسی، هول نشی، ترس چیز طبیعیه ولی نباید به اون طرف اینو نشون بدی و سعی کنی یه راهی پیدا کنی که از اون ماشین پیاده بشی و به بقیه خبر بدی که برای تو چه اتفاقی افتاد. یکی از مزایای سفر کردن با کوله و هیچ هایک اینه که خب غیر از اینکه با مردم بومی آشنا میشی، خاطره ها و داستان های خیلی زیادی برای خودت به وجود میاد، اینه که خب ارزون سفر میکنی و البته سبک. اگر که شما اهل کمپ باشین توی کولتون حتما یه سری وسیله ها باید باشه. البته منظورم این نیست که بدون اینا سفر نکنید، ولی خب یه سری قابلمه ها مربوط به وسایل آشپزی میشه، بعد سرشعله احتیاج دارین که این جدا میشه از گاز و این کپسول های گاز هستش. یه وسیله دیگه که خیلی توی سفر به کارتون میاد و پیشنهادم اینه که بعد از کوله حتما روی انتخاب این دقت بکنین، این کیسه خواب ها هستش. به بودنش و خوب بودنش باعث میشه که توی سفر خیلی اون اگر که جایی میرین که هوا خیلی سرده خیلی اذیت نشین. مهمترین وسیله‌ای که شما برای سفر با کوله لازم دارین کولتونه که البته برای من دخترمه چون انقدر دوستش دارم و برای گرفتنش هم خیلی تلاش کردم. این کوله خیلی مهمه که مخصوصا برای یه کوله استاندارد باشه، مخصوصا برای خانوم ها از سری SL باشه. حالا اگر که از مارک دیوتر استفاده میکنین، چون سری SL این پشتش که مربوط میشه به جایی که پشت شما قرار میگیره متناسب با ستون فقرات و فیزیک خانوم ها طراحی شده. داخل کولتون رو هم شما باید با وسایل خیلی ضروری و کمی پر کنید که شامل یه 2-3 دست لباس میشه، 2-3 دست لباسی که متناسب با اون موقعیت مکانی جایی که میرین هست، یه سری وسایلی که مربوط میشه به بهداشت و وسایل حموم، کلاه آفتابی هست، یه سری تنقلات و غذاهای سبک، این زیراندازهای زیر کیسه خواب هست که خیلی باعث میشه که شما شبا که روی این میخوایم بخوابین سرما یا زبری اون سطحی که روش خوابیدین اذیتتون نکنه. هدلایت هست و حالا وسایل مربوط به کمپ. اینکه شما توی کولتون رو با چه وسیله‌ای پر کنین خیلی بستگی داره به اینکه چجوری دارین سفر میرین و کجا میخواین بمونین. اگر سفرتون کمپینگ هست خب یه سری وسایل مربوط به کمپ رو باید
ازش استفاده بکنین. اگر هم سفرتون شهریه و اینها که خب یه وسایل دیگه رو باید بذارین. اما این خیلی مهمه که شما کم وسیله بردارین و به اون حداقل هایی که لازم دارید قانع بشید، چون واقعا اینا وقتی حجمش میفته روی دوش شما و یه تایمایی شما قرار خیلی پیاده راه برین، واقعا به غلط کردن میفتی و میخوای همه اون چیزایی تو کولت رو بریزی بیرون تا یه نفس بکشی. سفر که خیلی مهمه و من به شخص خیلی دوستش دارم اینه که تو اون لحظاتی که داری سفر میکنی اتفاقاتی میفته که دلت میخواد اینا رو برای خودت ثبت بکنی و شاید با عکس و فیلم گرفتن همین اتفاق نیفته و اون این قسمتی که میتونی اونا رو یادداشت بکنی، از تجربهات و حس و حالهایی که داشتی توش بنویسی و فکر میکنم خیلی به این کمک میکنه که مخصوصا وقتی که شما توی سفر نیستین اینا رو بخونین و یادتون بیاد که چه روزهایی رو گذروندین. قابلمه های سفری هست که توش کتری، یک مایتابه و یک قابلمه هست. شما میتونید یه بشقاب و حالا لیوان هم جا بدین برای خودتون. این مکافات منه چون خیلی علاقه زیادی به قهوه دارم. این هم کیسه خوابه که شما حتما باید همراه خودتون داشته باشین. خب اینا هم لباسای من هست که من معمولا 2 دست شلوار اضافه، 2 تا تیشرت و 2 تا پیرهن برمیدارم در همین حد. اینها هم قسمت لوازم بهداشتی و وسایل مربوط به حموم من هست. اینا هم توش لوازم آرایشه. اون هدلامپ منه. یه کلاه آفتابی که خیلی بهتون کمک میکنه مخصوصا اگر بخواین هیچ هایک بکنین چون شما همیشه قرار نیست ماشینا براتون وایستن. مواد خوراکی و سبو که بهتون انرژی میده. کیف دوشیتون که حالا چیزای مختلفی میتونین توش بذارین. خب اینم کاور کوله هست که معمولا روی خود کوله ها داره اما کوله من نداشت، جدا گرفتمش و خیلی کار خوبیه چون کوله میتونه در معرض آفتاب، گرد و خاک کثیف بشه و از عمرش کم بشه، اما این کاور ازش محافظت میکنه و به نظر من خیلی چیز مفید و کاربردیه، مخصوصا اینکه اگر که کوله ما خراب بشه تو ایران حداقل من نمیتونم دوباره یه کوله دیگه بگیرم. وقتی که شما میخواین با کوله سفر بکنین ترس‌های خیلی زیادی براتون وجود داره. محیط اطراف هم تا بتونه سعی میکنه که شما رو بترسونه. من نمیگم ترس وجود نداره، اما خب یه سری چیزا قطعا ساخته ذهن ما آدم هاست و به قول ماهیسیاه کوچولو راه که بیفتیم ترسمون میریزه. امیدوارم که اگر که دوست دارین با کوله سفر کنین حتما اینو تجربه بکنین و حتما هم حواستون به قسمت هایی که باعث امنیت سفر شما میشه باشه و با خانواده‌تون هم حتما در موردش صحبت بکنین. تغییر هم اتفاق میفته، همونطور که شما خودتون دارین سفر میرین تجربه های مختلف شما رو آدم پخته تر یا با تجربه تر، البته نه لزوماً، میکنه. وقتی که اینا رو دارین تعریف میکنین برای خانواده‌تون و دوستانتون قطعا روی اونا هم تاثیر مثبت میذاره و بعداً اونا میشن مشوق شما برای ادامه سفراتون. خداحافظ.